چهار بانوی بهشتی و نورانی آمدن فاطمه زهرا به دنیا آوردن با آب بهشتی و دار فاطمه رو شستشو دادن لباس بهشتی و فاطمه رو شستن فاطمه رو به مادرشون تحویل دادن. خوش آمدید بفرمایید جلو. خوش آمدید. خوش آمدید بفرمایید. خوش آمدید. جنگ شد. روز اول جنگ و روز دوم ابوبکر و عمر رفتن ترسیدن فرار کردن. روز سوم آقا امیرالمومنین رفتن به جنگجویان قبیله بنی درک واصل کردن و به قدرت الهی با دستان مبارک در به قلعه خیبر را جای کردند و به وسیله ایشان لشکر مسلمان بر یهود پیروز شد. به وجود مبارکت مولا الموحدین امیرالمومنین علی بن ابی طالب صلوات الله. بسم الله الرحمن الرحیم. ولادت حضرت فاطمه زهرا. چهار بانوی بهشتی و نورانی آمدن فاطمه زهرا رو به دنیا آوردن با آب بهشتی شستشو دادن لباس بهشتی و فاطمه پوشاندند و فاطمه رو به مادرشون تحویل دادن. این طرف هم محراب عبادت. وقتی که حضرت به محراب عبادت می‌ایستادن نوری از محراب عبادتشون به آسمان میرفت که ملائکه ایشون رو زهرا خطاب کرد. بفرمایید جلو. خدا خیرتون بده. بفرمایید. خوش آمدید. قلعه خیبر هست. یهودیان قلعه خیبر پیغمبر و مسلمانان رو خیلی آزار و اذیت میدادن. علیه مسلمانان دسیسه میکردن اونقدر که پیغمبر تصمیم گرفتن این قلعه رو از بین ببرن. جنگ شد. قلعه رو محاصره کردن. روز اول ابوبکر رفت به جنگ یهودیان ترسید و فرار کرد. روز دوم عمر رفت ترسید و فرار کرد. اینجا بود که پیغمبر فرمود فردا لشکر پرچم لشکر اسلام را به دست کسی خواهم داد که خدا و پیغمبر او را دوست دارد و او هم خدا و پیغمبر را دوست دارد. کرارم غیر فرار دیگه فرار نمیکنه. فردا شد وجود مبارک که آقا امیرالمومنین خدمت پیغمبر رسید و به دستور پیغمبر رفتن به سمت قلعه خیبر. دو تا جنگجوی قوی داشت اونها رو به درک واصل کردن و به قدرت الهی با دستان مبارکشون در به قلعه خیبر که دری سنگین بود اونها از جای کندن و به پرتاب کردن به سمتی چنان که به وجود مبارکت مولا امیرالمومنین لشکر مسلمان بر یهود پیروز شد. خوشا به سعادت شما که مولاتون امامتون همچین امامی دلاور و شجاع مولا الموحدین امیرالمومنین علی بن ابی طالب صلوات خوش آمدید. بفرمایید. شاهدم آوردم شاهدا رو آبدهان اینجا مانه کرد و اینطور باب جسارت حضرت زهرا رو باز کرد و اینطور عصر رسالت پیامبر به حضرت اهل بیت بود دادن. بفرمایید. آقایان بفرمایید. صلی علی محمد و آل محمد. آقایان بفرمایید. بفرمایید.
خوش آمدید، خدا خیرتون بده. گر نگاهی به ما کند زهرا، دردها را دوا کند زهرا. کم مخواه از عطای بسیارش، آنچه خواهی عطا کند زهرا. یا فاطمه التماس دعا. خوش اومدید. قسمت بزدادن بدن پیغمبر، دفن پیغمبر قدیره. چرا چشماش بسته است؟ تو روایت داره که ابن عباس اومد کمک امیرالمومنین کنه آب بریزه. حضرت فرمودن که نگاهت نباید به بدن پیغمبر بخوره، چون معصوم احترام داره، فلذا داره که چشمبندی بست که نگاهش به بدن پیغمبر نخوره. بسم الله الرحمن الرحیم. همینطور که دارید از این مسیر رد میشید، اینجا استنصار شبانه حضرت، طلب نصرت و یاری کردن از مردم مدینه. حضرت زهرا در خونه ها رو در میزدن، یکی یکی توی این کوچه ها چند شبانه روز چند شب میرفتن و قدیر رو یادآور میشدن، اما یه عده در خونه ها رو باز نمیکنن. یه عده هم که در خونه رو باز میکردن میگفتن ای دختر رسول الله، شما دیر اومدیم، ما رفتیم سقیفه سراغ دیگری و از ما کاری ساخته نیست. این کار حضرت حجت رو بر همه تمام کرد. بفرمایید. قرآن برای هدایت موفی چون توحید پیغمبر قرآن در شهادت کلام پیغمبر کلام در بود الحج هم چی پیغمبر حرمت رسول اهل بیت پیغمبر نگه داشته. الان سمت راست توی کوچه ها وارد کوچه بنی هاشم بشید، ببینید چه ظلمی به اهل بیت پیغمبر نگه داشته. خدا به شما خیر بده، آخرتتون بخیر. فاطمیه خط مقدم ماست و خط قرمز خداست. خیلی خب، اینجا اتاق پیغمبر دارید مشاهده میکنید. خبر از اون واقعه تلخ میده که پیغمبر خدا فرمودن
دعوت و قلمی چیزی بیاد که وصیت کنم امت هیچ وقت گمراه نشه. اما عمر بلند شد به پیغمبر توهین کرد، گفت که این مرد داره هذیان میگه، علی گفت توهین به پیغمبر نکن، پیغمبر وصیت قبول نیست و دعوا بالا گرفت. اما نذاشتن وصیت نوشته بشه و جسارت به پیغمبر انجام کردن. جریان حدیث و دعوات و قلم در تاریخ ثبت شد. اینجا مسجد پیغمبر، خونه پیغمبر هم تو مسجد بود. خیلی خوش آمد. یا الله. التماس دعا بفرمایید. چی؟ ما پشت سرتون هستم. بفرمایید. اینا با مردم هم دیگه. خوش آمدید. بفرمایید. نه ادامه مسئله. اینجا یادواره است از اوج مظلومیت امیرالمؤمنین و فاطمه زهرا. هنگامی که میخواستن از امیرالمؤمنین بیعت اجباری بگیرن، اومدن پشت در و خونه حضرت زهرا جمع شدن. بیبی دو عالم محسنشون رو از دست دادن، طلاق به گردن آقا به سمت مسجد. تو مسجد نتونست از حضرت بیعت بگیره و فقط تونست دستشو بکشه به مشت حضرت و بگه بیعت شد و شایعه کردن که علی با ما بیعت کرد. پس هیچ وقت امیرالمؤمنین به این حال دست بیعت ويطهركم تطهيرا. پیغمبر چه هدفی داشت از این کارش؟ میخواست بگه ای مسلمونا اهل این خونه اهل بیت منن، اهل این خونه کسانی هستن که خدا اراده کرده از هر زشتی و پلیدی پاک و پاکیزه و معصوم باشن، ولی متاسفانه حرمت این خانه و خاندان رو نگه نداشتن. بفرمایید. خوش آمدید سید. بفرمایید. خیلی خوش آمد. اینجا یادواره است از مظلومیت امیرالمؤمنین، یادواره است از مظلومیت فاطمه زهرا. خانما اگر شنیدید مولانا سعدی حافظ به لحاظ فقهی اتاق دوم بستر بیماری دیگه دالم و آخرین اتاق محل غسل شبانه و غریبانه صدیقه کبری فاطمه زهرا علیها السلام.
گریه کن گریه کن مولا گریه کن بلند بگو بلند اگر سلام چرا شبانه بفرمایید آقایون بفرمایید خانم‌ها دارن تشریف آقایون بفرمایید آقایون یه لحظه خواهیم صبر کنید صلی الله علیه و فاطمه الزهرا نیمه های شب مادر باید کنار فرد رویان شب مخفی از چشم همه هم علی تشریح شد هم فاطمه بدن و تحویل داد رسول خدا بدن و تحویل گرفت به سرجعت مدینه قامت تو بگیم یا رسول الله اما صدرها خزینة الاسرار ازش بپرس این امت با ما چه کردن ازش بپرس چرا صورت نبوده الله علیه یا فاطمه الزهرا اللهم اجل ولیک الحق بفرمایید خوش اومدید بفرمایید جسارت کردم که مرد جنگی وارد خونه امیرالمؤمنین فاطمه شدم یه روزم کربلا زدم تو را اینجا داره تماشا میکنه نانجیبا حمله کردن عدت السیوف و عدت النجما و عدت الخشبت و العصا و بدن عزیز بلندانه بدن شب جمعه است یا حسین علی عبدالله جواب اول کسی که این احترامی رو می‌حرمتی کرد خودت این گونه صدا تو بلند می‌کنی کنار بیتن ابن عباس صدا همیشه که این اشوری کل قوی بی‌اندام والکی می‌شود حرکت کنید بفرم چی شده؟ دختر بی‌نمبر رو از ارث محروم کردی حالا خودت اومدی ادعای ارث می‌کنی آیشه تو همون کسی هستی که سوار جمل شدی و جنگ جمل رو راه انداختی و مسلمین رو به کشتن دادی امروز هم آمدی این گونه جسارتی کنی به پیغمبر و آل پیغمبر حتما اگه زنده باشی سال دیگه هم پای سوار فیلم میشی بری کافه خدا رو تمام کنی تا این حرفها رو شنید قدرت جواب نداشت
صدا زدنی اومدی مگر نمیدانید من دل خوشی از مسئله علی ندارم. دستور تیرباران داد بدن امام مصطفی، اما وصیت این امام غریب رو ببین. وصیت کرد اگر بنی امیه نگذاشتن بدن من کنار پیغمبر به خاک سپرده بشه، راضی نیستم کنار بدن من خونی روی زمین ریخته بشه. برای همین دست به شمشیر نبردن، بدن آقا رو غریبانه تشییع کردن بردن بقیع و در بقیع به خاک سپردن. انشاءالله شاهد اون روزی باشیم که امام زمان بیاد و انتقام بگیره. اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و لعن اعداءهم اجمعین. عزیز برادران بفرمایید، جلسه روزه است، ذاکر اهل بیت های محلاتی فیض میدن. تقاضا میکنم چند دقیقه رو در خدمتتون باشیم در این محلی که روبروی این قبرستان مظلوم بقیع هست، مستمع روزه و ذکر توسل باشیم. خداوند انشاءالله در این شب جمعه و شب زیارت امام حسین علیه السلام فرج منتقمشون رو معجل بفرماید. صلوات بفرستید. صلواتك عليه وعلى آله في هذا الساعة في شمس فغدا ونصر ليلا وعينا حتى تسكنوا زكاة وتمتعوا في حياته.